دیگر از 4 کاندیدای انتخابات، مهدی کروبی رئیس سابق مجلس شورای اسلامی ایران و دبیر کل حزب اعتماد ملی است. ما برای تنور داغ کردن انتخابات می‌آوریم. ما آمدیم یک انتخابات آزادی بدون دخالت بسیج باشه، بدون دخالت نیروی مسلح یا نیروی خودسر. مهدی کروبی با 71 سال سن مسن‌ترین نامزد این دوره انتخابات است که در علیگودرز استان لرستان به دنیا آمد. از 16 سالگی به حوزه علمیه قم پیوست. مهدی کروبی جوان در سال 1347 برای تحصیل در دانشکده الهیات دانشگاه تهران به پایتخت مهاجرت کرد و این سالها همزمان با فعالیت‌های سیاسی او بود، به طوری که در چند نوبت بازداشت شد. میان سالی کروبی با پیروزی انقلاب اسلامی ایران همزمان شد و او که از نزدیکان آیت الله خمینی محسوب میشد، در اولین دوره انتخابات مجلس به عنوان نماینده مردم علیگودرز وارد مجلس شد. مهدی کروبی خیلی زود به رده‌های بالای مدیریتی در جمهوری اسلامی ایران رسید. من باید از آقای کروبی تشکر کنم که ایشان یک فردی هستند که خدمتگزار به این ملتند و بنیاد شهدا بهترین بنیادهایی است که ایشان به حمدالله موفق شدند و با توفیق الهی اداره می‌کنند. او در سال 1358 توسط آیت الله خمینی ابتدا به عنوان رئیس بنیاد شهید منصوب و سپس در سال 1364 به عنوان سرپرست امور حجاج منصوب شد. وی در مجلس سوم نایب رئیس بود و پس از اینکه هاشمی رفسنجانی رئیس آن مجلس بعد از فوت آیت الله خمینی رئیس جمهور شد، آقای کروبی مدتی رئیس مجلس ماند. او همزمان با کنار ماندن جناح چپ در دهه 70 از قدرت کنار ماند و زمانی که اصلاح طلبان در انتخابات مجلس ششم اکثریت را به دست گرفتند، این مهدی کروبی بود که رئیس مجلس شد. عملکرد 4 ساله کروبی فراز و فرودهایی داشت. در ابتدای کار مجلس، زمانی که نمایندگان در صدد تغییر قانون مطبوعات بودند، آیت الله خامنه‌ای در نامه‌ای خواستار توقف این حکم شد که مهدی کروبی در صحن علنی مجلس این نامه را حکم حکومتی نامید و اجازه نداد نمایندگان این طرح را دنبال کنند. به عقیده برخی صاحب نظران، از نقاط قابل دفاع مهدی کروبی میتوان به دفاع او از حسین لقمانیان نماینده همدان اشاره کرد. زمانی که قوه قضاییه این نماینده را بازداشت کرد، کروبی مجلس را به اعتراض ترک کرد و گفت تا زمانی که او آزاد نشود باز نمیگردد. من میگم قاضی محترم، بدان و آگاه باش، این حکم بی سابقه و قلم شما ضربه است که به خانه ملت وارد شده. من قدرت اداره جلسه ندارم، نه که استعفا از مجلس بدم. من امروز اینجا هستم تا حدود 11 کار ما انجام میدم. حدود 11 میرم تو دفتر و از مقام رهبریم درخواست دارم میگه بپذیرن از من درخواست بر اساس اصل 57 من اعلام میکنم قوه قضاییه تجاوز به قوه مقننه کرده و این قوه هم زیر نظر رهبری هستن بر اساس قانون اساسی. اگر صحیح میدونن خودشون وارد بشن، اگر مصلحت میدونن من نظر یک سرباز کوچک با خودشون حل کنن. این کار او مثمر بود و لقمانیان آزاد شد. غیر از این، آقای کروبی در واکنش به حکم اعدام دکتر هاشم آقاجری نیز در زمان ریاست بر مجلس موضع گرفت. من اینجا اعلام میکنم بنده به عنوان یه روحانی سخنگوی عده از مراجع که باشون تماس گرفتم از این حکم ننگین اظهار انزجار رو تنفر میکنیم. آقای کروبی در حالی وارد کارزار انتخابات ریاست جمهوری در سال 1384 شد که بر وعده‌های اقتصادی تاکید داشت و مهمترین نکته در شعارهای او اعطای 50,000 تومان به هر ایرانی بود. در دور اول آن انتخابات کروبی از جمله کاندیداهای صدرنشین بود، اما به گفته خودش 2 ساعت خواب صبحگاهی موجب شد تا جای او و احمدی نژاد عوض شود. پس از این بود که مهدی کروبی در نامه سرگشاده‌ای به رهبری ایران از تقلب گسترده بسیج و همچنین نقش پسر آیت الله خامنه‌ای در انتخابات سخن گفت.
اما این که یه چهره محترم ناشناسی بیاد و یه مرتبه اوضاع این چنین بشه، اونم این 2-3 روزه. چرا یه مرتبه خالی باف 2-3 روزه کش به سمت چهره دیگه اینا حساب شده، مراکز قدرتی دارن این کارو میکنن. آقای کروبی در آن روزها در حرکتی اعتراضی از تنها مسئولیت حکومتش در مجمع تشخیص مصلحت نظام استعفا داد و زمانی که دیگر مطمئن شد اعتراضاتش نتیجه‌ای ندارد، او حزب جدید خود را با عنوان اعتماد ملی راه اندازی کرد. زمانی که عمده نامزدهای حزب وی در انتخابات سال گذشته مجلس هشتم رد صلاحیت شدند، مهدی کروبی همچنان تاکید بر مشارکت در انتخابات داشت که این موضع اعتراض برخی را در پی داشت. در هفته‌های اخیر کروبی سعی کرده با جمع کردن برخی از اصلاح طلبان که به عملکرد خاتمی انتقادهایی داشتند، حمایت همه گروه‌های سیاسی این طیف را جلب کند. این اقدام وی موجب شد تا دفتر تحکیم وحدت که در انتخابات پیش موضع تحریم داشت، در این انتخابات از کروبی حمایت کند. مهدی کروبی که در دوره قبل با شعارهای اقتصادی سعی در جلب نظر رای دهندگان داشت، در این دوره بیشتر موضوعات سیاسی را در شعارهای خود بیان می‌کند. وی گفته است که با نحوه فعلی نظارت استصوابی مخالف است و چنانچه رئیس جمهور شود سعی در اصلاح این نظارت خواهد کرد. آقای کروبی در روزهای اخیر اعلام کرده است که در صورت پیروزی در انتخابات ریاست جمهوری، غلام حسین کرباسچی شهردار پیشین تهران را به معاون اول خود انتخاب خواهد کرد.